یک منطقه از سرزمین دانمارک، در این منطقه کل بهار و تابستان 21 تا 25 روزه. بعد از این 21 تا 25 روز هوا وارد پاییز و زمستان میشه با سرمای 30 تا 70 درجه زیر صفر. یک لاروی که معروف است به پیرترین کرم قطبی جهان، در سال اول این کرم شروع میکنه به خوردن شاخ و برگ ها به امید اینکه به نقطه اشباع برسه تا بتونه شروع کنه به ترشح و تار تنیدن. اما هنوز چیزی نخورده و هنوز اشباع نشده. هوا از بهار و تابستان خارج میشه و میره به سمت 30 تا 70 درجه زیر صفر، به اندازه یک لوبیای کوچولو. اینقدری یخ میزنه، منجمد میشه، زیر تخت سنگ ها میمونه تا سال بعد. در سال بعد دوباره به لطف الهی بیدار میشه، دوباره شروع میکنه به خوردن شاخ و برگ ها. هنوز به نقطه اشباع نرسیده برای تار تنیدن. دوباره هوا وارد سرما، پاییز و زمستان میشه. 14 سال میگذره بر این کرمی که به اندازه یک دانه لوبیاست، به امید پروانه شدن، به امید پرواز، تا در سال 15 به نقطه اشباع میرسه و شروع میکنه به تار تنیدن و ظرف چند روز پیله ایجاد میشه، شتیره ای میشه در این پیله و بعدش یک پروانه پرواز میکنه، دوستانو میبینه، جفت خودشو پیدا میکنه. اما کل عمر پروانه شدن این جانور چقدره؟ 7 روز. 15 سال به خاطر 7 روز بارها با سرگذشت هدفمندانه این پروانه به حال خودم و به حال بسیاری گریه کردم.